همه ما درباره جنگ سرد شنیدیم. جنگی که برای به دست آوردن قدرت بیشتر بین ایالات متحده و شوروی بعد از پایان جنگ جهانی دوم شروع شد. اما شاید جالب باشه که بدونیم رقابت فضایی بین شوروی و آمریکا هم بخشی از جنگ سرد بوده. این رقابت با پرتاب اولین ماهواره به فضا یعنی اسپوتنیک شروع میشه و بعد از کشمکش‌های فراوان کم کم فروکش میکنه و جای خودشو به همکاری بین کشورها میده. اوج این همکاری‌ها ملاقات نمادین دو فضانورد شوروی و آمریکا در مدار زمین بود. حالا سالهاست که از رقابت فضایی میگذره، اما یه بار دیگه ما توی عصر رقابت‌های فضایی قرار داریم. این روزها توی حوزه فضا اسم شرکت‌های خصوصی فضایی مثل اسپیس ایکس، بلو اورجین و ویرجین گالاکتیک بیشتر از سازمان‌های فضایی کشورها شنیده میشه. از این بین دو شرکت اسپیس ایکس که توسط ایلان ماسک و بلو اورجین که توسط جف بزوس مالک آمازون تأسیس شده خیلی جدی‌تر وارد این حوزه شدن. بلو اورجین هرچند دیر به این رقابت وارد شده اما توی اون خیلی جدیه. در ماه می 2020 شرکت اسپیس ایکس اولین کمپانی خصوصی بود که انسانو در مدار زمین قرار داد. اما جف بزوس و ایلان ماسک انگیزه های متفاوتی برای سرمایه گذاری در صنعت فضا دارن. ایلان ماسک معتقده که انسانها در خطر انقراض قرار دارن، حالا یا با تغییرات آب و هوایی یا خطرات هوش مصنوعی یا حتی حمله به سیاره زمین. پس برای نجات پیدا کردن از این انقراض باید انسانها روی سیارات مختلف زندگی کنن. یعنی تلاش کنیم تا به سیارات دیگه دسترسی پیدا کنیم و اونا رو مسکونی کنیم. اما جف بزوس انگیزه های متفاوتی داره. اون معتقده که زمین غیر قابل جایگزینیه و ما برای نسل‌های بعدی نیاز به منابع فضایی داریم تا اونا رو به زمین بیاریم، به خصوص منابعی که میشه از ماه استخراج کرد. جف بزوس ایده های دیگه‌ای هم داره، چیزایی که شاید از ایده مسکونی سازی مریخ توسط ایلان ماسک هم دیوونه کننده تر باشه. کلونی های فضایی، شهرهای شناور در فضا که میلیون ها نفر رو در خودشون جای دادن و گیاهان و حیوانات هم روی اون زندگی میکنن. برای اینکه این رویاها به واقعیت برسن لازمه تا هزینه پرتاب‌های فضایی رو کاهش بدیم. ایده‌ای که این دو شرکت در حال کار روی اون هستن ساخت راکت‌هایی با قابلیت استفاده مجدده. اگه بتونیم بخشی از راکت‌های فضایی رو بازیابی کنیم، هزینه‌های پرتاب به شدت کاهش پیدا می‌کنه. در سال 2015 شرکت اسپیس ایکس موفق شد بوستر موشک فالکون 9 سالم به زمین بشونه و این یه موفقیت بسیار بزرگ برای همه بود. اسپیس ایکس هم حالا در حال توسعه موشک‌هایی برای سفر به ماه و مریخ تا ایده مسکونی سازی سیارات رو به عمل برسونه. اسپیس ایکس هزینه زیادی رو برای توسعه موشک‌های خودش انجام داده. اسپیس ایکس از نظر مالی بیشتر متکی به قرارداداییه که با ناسا می‌بنده و همینطور تحت فشار برای به نتیجه رسوندن پروژه‌های فضایی و عمل به تعهداتش نسبت به ناساست. اما بلو اورجین به ثروت جف بزوس متکیه. اون هر سال بخشی از پولشو در بلو اورجین هزینه میکنه تا این شرکت به کارش ادامه بده. برای همین درسته که این شرکت سرمایه‌ای به اندازه اسپیس ایکس نداره، اما فشاری هم برای رسیدن به نتایج مثبت و انجام قراردادها نداره. اونا میتونن به آرومی و با دقت بیشتری به کارشون ادامه بدن. شاید این رقابت فضایی تنها یک برنده نداشته باشه، اما در نهایت این رقابت پای انسانها رو بیشتر به فضا باز میکنه و بشر رو یک گام جلوتر میبره.